بدنتون رو قلیایی کنید یا بمیرید. اکنون در مواجهه با بزرگترین بحران سلامتی در طول تاریخ هستیم. این بحران سرطان یا بیماری قلبی یا چاقی نیست، بلکه اسیدی شدن بیش از حد بدن است که دلیل اصلی تمام بیماری هاست. تو بخش کرونا که برین نوشته درمان کووید 19 ادعا داره سر این قضیه، چون درمان کرده درمان شد. اینترستیلیوم یا محیط بین سلولی که کل بدن رو در بر گرفته قلیایی باید باشه. اینترستیلیوم قبلا به عنوان عضو شناخته نشده بود. میگفتن بدن انسان 78 عضو دارد. تا دسامبر سال 2018 یک سال و نیم پیش، از دسامبر 2018 یعنی یک سال و نیم پیش یه عضو اضافه شده بدن انسان. به جای 78 الان بدن انسان 79 عضو دارد. عضو 79 هم بزرگترین عضو بدن است. این کجا بود تا حالا که ما ندیدیمش که بزرگترین عضو؟ بزرگترین عضو بدن پوست بوده تا حالا، ولی از دسامبر 2018 اینترستیلیوم بزرگترین عضو بدنه. حتی از پوستم بزرگتره. به اندازه کل هیکلمونه. اینترستیلیوم چیه؟ بافتی است که مثل بافت همبندی اومده فضای بین سلول ها و بین ارگان ها، بین همه بافت ها رو پر کرده. به اندازه کل هیکلمونه. چیش مهمه؟ اینش مهمه که این بافت یا اینترستیلیوم بافتی نیست که مثل عضلات یا مثل استخوان ها یا مثل ژله است. حالت ژله داره و تمام مواد زائد و مواد سمی همه بافت و همه سلول که دفع میشه میاد تو اینترستیلیوم. سیستم لنفاوی از طریق اینترستیلیوم کار میکنه و یه چیزی داریم به نام اینترستیشال فلوید یا سیالاتی که توی اینترستیلیوم هستن. در واقع سلول ها متابولیسم وقتی انجام میشه مواد زائدشون و مواد اسیدیشون رو کجا میریزن؟ میاد تو اینترستیلیوم که وقتی سلول تجزیه میشه به بقیه آسیب میزنه، منجر به عفونت میشه، منجر به هزار جور بیماری میشه، منجر به تومور میشه، منجر به سرطان میشه، منجر به همه چیز دیگه میشه. پس اگه ما بتونیم قلیایی کنیم اینترستیلیوم رو، مهمترین عضو قلیایی کردیم. بدنت اسیدی شده یعنی چی اسیدی شده؟ اینترستیلیوم اسیدی شده. چه جوری اینترستیلیوم رو قلیایی کنیم؟ روش‌های زیادی وجود داره. ساده ترین، ارزون ترین، موثرترین، قوی ترین روش استفاده از بیکربنات سدیم. همه اینا رو گفتم به اینجا برسیم. وقتی به یکی بگی جوش شیرین برات خوبه، میگه نه بابا سرطان میمیری. باید بهش توضیح بدی که بعد بفهمه که جوش شیرین خوبه یعنی چی. ویروس‌ها کی زندگی و رشد می‌کنن؟ وقتی که این محیط قلیایی نباشه و اسیدی باشه. اگه ما اینو بتونیم قلیایی کنیم، هیچ میکروارگانیسمی زنده نمیمونه، هیچ ویروسی، هیچی. اولین خط دفاعی اصلی در مقابل تمام بیماری‌ها و پیری pH. ما میتونیم pH خون رو به سادگی و سریع با بیکربنات سدیم که بهش میگیم جوش شیرین، این اسم علمیشه، سدیم بایکاربونات یا بیکربنات سدیم، اسم علمی، اسم شیمیایی جوش شیرینه. با این میتونیم به سادگی این کار انجام بدیم. همه بیماری‌ها به چه دلیلن؟ محیط اسیدی شده، التهاب ایجاد شده. از ساده‌ترین بیماری، از ساده‌ترین بیماری ویروسی، از ساده‌ترین سرماخوردگی بگیرین تا سرطان. همه اینا برای چی اتفاق میفته؟ بدن اسیدی شده. پانکراس یکی از اولین ارگان‌هایی است که بر اثر استرس و ترس ذهنی عملکردش کاهش پیدا میکنه و مختل میشه. برای همینه که استرس و ترس ذهنی بدن رو به شدت اسیدی میکنه. اون ذهن زورش خیلی زیاده. دکتر تئودور برودی بیش از 15 سال تحقیق کرده در رابطه با موضوع تعادل اسیدی قلیایی بدن و کتابی نوشته تحت عنوان Alkalize or Die، یعنی بدنتون رو قلیایی کنید یا بمیرید. دکتر تئودور برودی در کتاب خود با عنوان قلیایی شوید یا بمیرید مینویسد، جمله رو گوش کنید: همکنون در مواجهه با بزرگترین بحران سلامتی در طول تاریخ هستیم. این بحران سرطان یا بیماری قلبی یا چاقی نیست، بلکه اسیدی شدن بیش از حد بدن است که دلیل اصلی تمام بیماری هاست. نمیگه 90%، نمیگه 99%، میگه تمام، یعنی 100%. تمام مبتلا به سرطان و انواع دیگر بیماری ها هستند دارای بدن های به شدت اسیدی می باشند، در حالی که وقتی محیط بدن قلیایی باشد احتمال ابتلا به بیماری تقریبا صفر است. چرا؟ به دلیل اینکه تمام میکروارگانیسم های پاتوژن یا بیماریزا در محیط اسیدی زندگی میکنن. شما محیط رو قلیایی کنین، هیچ ویروسی، هیچ باکتری نمیتونه رشد کنه، نمیتونه عفونت ایجاد کنه. تمام میکروارگانیسم های بیماریزا در محیط اسیدی میتونن رشد کنن و زنده بمونن. اگه بدن رو قلیایی کنیم زنده نمیمونن. های بیشمار بیماری های گوناگون اهمیتی ندارد. آنچه اهمیت دارد دانستن این نکته است که در همه آنها یک ریشه واحد وجود دارد و آن وجود مواد زائد اسیدی در نسوج است. سیستم قلیایی یا pH خون میزان اسیدی بودن خون رو نشون میده. pH نه فقط خون، کلا همه مواد. pH در واقع از 0 تا 14 یک در واقع تقسیم بندی پلکانی لگاریتمیه. لگاریتم بر پایه 10، یعنی هر یه واحد که میره بالاتر 10 برابر افزایش پیدا. لگاریتمی یعنی این. چگونه بدن را قلیایی کنیم؟ ما در این پیج قرار هست به شما بزرگواران بگیم که تکنولوژی جدید اصلا ما یک بیماری بیشتر نداریم و اون چی که دهها یا صدها یا هزارها نام برای بیماری ها بردن همشون علائمی هستن که ریشه در یک بیماری دارن و اون هم بیماری اسیدی شدن بیش از حد مایعات بدن.
خب چرا اصلا باید بدن قلیایی بشه؟ خب اون عزیزانی که یک دو ماهی هست در کنارشون هستیم و در خدمتشون هستیم، اونها اطلاع دارن که ما گفتیم بدن از نظر طراحی قلیایی هست و از نظر عملکرد اسیدی هست. این که میگیم اصلا قلیایی بشه بدن، برای اینکه اصلا در بدن قلیایی بیماری وجود نداره. اگر کسی هم که دچار بیماری هست، حالا ما میگیم به اصطلاح بیماری هست، همه اینها معکوس میشن و از بین میرن و بدن سالم میشه. تمام بیماری ها هم از جایی شروع میشن که این بدن قادر نباشه خون رو قلیایی نگه داره و یا اون مایعات بینابینی که ما به عنوان اینترستیسیوم معرفی کردیم اونو قلیایی نگه داره. تمام مریضی ها علائمی هستن که تلاش بدن برای زنده نگه داشتن ما و قلیایی نگه داشتن ما هستش که در بدن بروز میکنه. همه اینها قابل درمانه. همه اینها قابل معکوس شدن هستن به شرط ها و شروط ها. شرط اولش اینه که شما بدن را ببرید به فاز خود درمانی. ما عرض کردیم بدن قابلیت درمان خودش را داره و نیازی به درمان ما نداره. چیکار کنیم بدنمون قلیایی بشه؟ ببینید اگر شما بتونید بدنتون رو قلیایی کنید و در این پروسه بتونید پی اچ از شما ادرار ناشتاتون رو برسونید به عدد 8.4 و بالاتر. من علت این که خیلی تاکید دارم 8.4 و بالاتر، سیستم خود درمانی بدن در افراد مختلف بین 8.4 تا 9 فعال میشه. یکی ممکنه در 8.4 فعال بشه، یکی ممکنه یه مثلا 8.6 یکم در 9 فعال بشه، ولی از 9 به بالاتر دیگه هیچ احد الناسی نمیمونه که سیستم خود درمانی شروع میکنه به درمان کردن و تمام ارزم حضور شما سموم بیرون میریزه و تمام بیماری ها معکوس میشن. بدن خودش درمان میکنه. فقط کافیه شما شرایط خود درمانی رو برای بدن آماده. عزیزان من اولین شرط ما اینه که بیایم چیکار کنیم؟ پی اچ ادرار ناشتای خود رو رصد کنیم. اگر بالاتر از 7.4 و هر چه بالاتر بره شما هیچ نگرانی نداشته باشید. نه به کرونا دچار میشید، نه به دیابت دچار میشید، به هیچ چیز دچار نمیشید. شما ببینید اکثر عزیزانی که الان آزمایش دادن یا ها رو در خونه دارن یا جدیدن آزمایش دادن، برن نگاه کنن میبینن که اصلا ما عدد 7 نداریم، بلا استثناء پی اچ ادرارشون که میرن آزمایش میدن یا 5 یا 6. بنده ندیدم کسی که 7 باشه. این خیلی مهمه. چرا ما میگیم نوشا؟ برای اینکه ساعت 3 صبح بدن در حالت اسیدی ترین موقعیت خودشه. برای اینکه بدن افتاده تو فاز از شما پاکسازی، همه رو دفع کرده، آورده خون و این ور اون ور بافتا، ریختن داخل چی؟ ریختن داخل آب مایع، اون مایعات بینابینی و اون مایعات بینابینی همون هست که از طریق ادرار میاد بیرون. حالا اگر ما نتونیم اینها رو از طریق ادرار بیرون بریزیم، بدن مجبور اینها رو بیرون بریزه. وقتی اینکه ما بیمار میشیم ما نمیتونیم این اسیدهایی که از کردن متابولیک، تغذیه‌ای و محیطی هستن اینا رو دفع کنیم. حالا چیکار کنیم قلیایی بشیم؟ عزیزان من اول رصد پی اچ ادرار، این خوب در درجه اول. اینی که رصد کردید حالا میخواید چیکار کنید؟ حالا میخواید اینو ببرید بالا. اول یاد بگیرید یا قلیایی هم بس یا اسیدی هم که اینم به عهده ما قراره برای شما تعریف کنیم. اینا رو حفظ کنید. من گفتم کنار، عزیزان قبلی میشناسن این واژه کنار رو یادتون باشه. ما بخوایم یک زندگی سالم بدون ناخوشی، بدون درد و رنج داشته باشیم، تنها راهش اینه که طراحی قلیایی بدن رو حفظ کنیم. موضوع مهمی که ما برای حفظ طراحی قلیاییت بدن نیاز داریم به اون توجه کنیم این است که به معده یک عضو هضم کننده نگاه نکنیم. غذاتون را بنوشید و مایعات را بجرید. چرا؟ یکی از عواقب خطرناک یک سبک زندگی اسیدی یا تغذیه اسیدی و در نهایت یک بدن اسیدی وجود اشکال تکسلولی به نام مخمرها، قارچها، باکتریها و اصلا خدمت شما کپک‌ها در دستگاه گوارش هستش که عواقب بسیار خطرناکی رو میتونه در صورت رشد بیش از حد برای ما رقم بزنه. گرچه ما به اونها نیاز داریم و در حد متوسط یا در حد نرمال ما به اونها نیاز داریم و زندگی ما بدون آنها امکان پذیر نیست، ولی اگر رشد بیش از حدی داشته باشن میتوانند برای ما دردسرهای جدی ایجاد کنند. اگر ما بگیم که اولین عامل همه بیماری ها از طریق اسیدی شدن بیش از حد همین ریسک فرما هستند.